سلام دوستان، چطورین؟ خیلی خوش اومدین به یه ولاگ دیگه با من. توی این ولاگ قراره راجع به مشاغل، درآمد و دخل و خرج توی اربیل با هم صحبت کنیم و این موضوع رو بیشتر باز کنم، چون میدونم سوال خیلیاتونه و قطعا مهاجرت بدون کار امکان پذیر نیست. پس اگر دوست دارین راجع به این قضیه توی اربیل بدونید، توی این ولاگ با ما همراه باشیم و قبل از اینکه بریم ویدیو رو ببینید لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نکنید. قبل از اینکه بریم سراغ مشاغل میخوام راجع به درآمد میانگین اربیل باهاتون صحبت کنم. دوستان، درآمد میانگین اربیل از $500 شروع میشه تا $10,000. این دیگه بستگی به شما و شغلی که انتخاب میکنید داره. دوستان خودتون میدونید دیگه، مشاغل زیاده که بخوایم راجبشون صحبت کنیم. من تا جایی که ممکنه شغل هایی که به ذهنم میرسه راجبش صحبت میکنم، درآمدش رو میگم و با هم بررسی میکنیم. اگر چیزی رو فراموش کردم خودتون دیگه تو کامنت ها بنویسین و من جوابتون رو میدم. اولین مشاغلی که میخوام راجبش صحبت کنم مشاغلیه که شما دانشکده‌تون رو توی ایران تموم کردین یا جای دیگه میخوایم بیان توی اربیل کار کنید. مثلا یکی از شغل هایی که میخوایم با هم بررسی کنیم مهندسی و پیراپزشکیه. اگه مهندسی باشه یا خودتون کمپانی راه بندازین یا پیش یکی کار کنید، در واقع پیش یک کمپانی حقوق بگیر باشین. اگه بخواین پیش کمپانی ها کار کنید و حقوق بگیر باشین، از $800 شروع میشه برای مهندسی ها تا $2,500 $3,500 و حتی $5,000. این دیگه بستگی به رزومه خودتون داره و اینکه چه کارهایی رو بلدین ارائه بدین. هر چقدر آپدیت تر باشین، هر چقدر حرفه‌ای تر باشین، قطعا حقوقتون بیشتر خواهد بود. و راجع به پیراپزشکی هایی که باید توی بیمارستان کار کنن و توی کلینیک کار کنن، اگر شما توی کلینیک های خصوصی کار کنید خب 100% درآمدتون بیشتره، ولی اگر بخواین توی بیمارستان کار کنید حقوقا خیلی کمتره. مثلا اگه پرستار باشین یا آزمایشگاه باشین، بچه‌ها توی بیمارستان‌های دولتی شاید بهتون $400 و $500 بدن که اصلاً دخل و خرج به هم دیگه نمیخوره و ارزش نداره که بخواد بیاین. ولی اگه بخوایم برین توی کلینیکا کار کنید، ممکنه همون آزمایشگاه رو بهتون نهایت $600-700 بدن، تا اونجایی که من اطلاع دارم و پرسجو کردم. در واقع واسه پیراپزشکی فقط لاین پزشکی، اونم لاین پزشکی زیبایی توی اربیل در حال حاضر پیشرفت توش هست. و اگر شما پزشکین، یعنی در واقع مدرک پزشکی دارین، میتونید بیاین اینجا و مؤسس کلینیک باشین خودتون، در واقع کلینیک رو راه اندازی کنید و شروع به کار کنید و خیلی درآمدش بالاست. اون دیگه بی‌نهایته. من نمیتونم بگم $10,000 $20,000 یا اصلا $5,000. این دیگه بستگی به تبلیغات خودتون داره و کاری که ارائه میدین. میریم سراغ کارها و مشاغل آزاد توی لاین زیبایی. دوستان اگه ناخونکارین، اگه مژه‌کارین، اگه رنگکارین، هیر استایل، هر کاری که میکنید یعنی مختص به کار سالانه، شما میانگین و پایه حقوقتون حدوداً از $600-700 شروع میشه به بالا. باز هم بستگی به حرفه‌ای بودن خودتون داره و اینکه چجوری میخواین کارتون رو ارائه بدین. اگر کار مو انجام میدین و خانومید، توی اربیل حدوداً برای کار مو شما 50% احتمال داره که پیشرفت کنید، چون توی اربیل کار مو رو اکثرا آقایون انجام میدن. ولی اگر تو لاین های دیگه دارین فعالیت میکنین غیر از مو، اینجا میتونه گزینه مناسبی براتون باشه. ولی این وسط یه نکته هم براتون توضیح بدم که قبلا که نیرو کمتر بود اینجا خیلی بهتر بود واسه این کارا. الان یه مقدار چون نیرو بیشتر شده، درآمدها یه مقدار کمتر شده، که باز هم اگر شما به اندازه کافی حرفه‌ای باشین، درآمد واسه حرفه‌ای ها هیچ وقت کم نمیشه. خب دوستان، بریم راجع به مشاغل بعدی. یکی از شغل هایی که میخواستم راجع بهش صحبت کنم و توی دایرکت و کامنت ها خیلی راجع بهش صحبت شده، راجع به صافکاری، نقاشی، تشخیص رنگ، تبریز روغن و امثال این کارها. دوستان شما اگه بخواین بابت این کارها ورود کنید توی اربیل، دو حالت داره: یا باید برین پیش کسی کار کنید یا باید خودتون مغازه بزنید. اینکه خودتون مغازه بزنید خب باز هم میشه درآمد بی‌نهایت و هر چقدر تلاش کنید میتونید درآمد داشته باشین.
اگه روزانه 10 تا ماشین بیاد پیشتون با 100 تا ماشین بیاد پیشتون، خب خیلی فرق داره. من هول و هوش قیمتی که میدونم راجع به کارهایی که در واقع خودمون انجام دادیم و میدونم راجبش رو بهتون میگم که دیگه شما تا آخرش خودتون حساب کنید. مثلا ما میریم برای ماشین تعویض روغنینا از 25000 شروع میشه، حدوداً $20 شروع میشه به بالا تا مثلا 40 بستگی داره که ماشین چی باشه، $40 $30 و اینا و کدوم منطقه داری میری، چه روغنی استفاده میکنی. راجع به رنگ ماشین در واقع همون تشخیص رنگ، اگه بخوایم بدین توی یه کمپانی خوب تشخیص رنگ انجام بدین، حدوداً 100 خورده‌ای باید بدین که فقط ماشینتون رو براتون تشخیص رنگ انجام میده. حالا همین تشخیص رنگ یه مدل دیگه‌ش هم هست، اونجا که میخوای بری ماشین بخری میان واسه تشخیص رنگ انجام میدن با 25000. یعنی خیلی با هم دیگه فرق داره که شما کجا دارین میرین و چی کار میخواین انجام بدین. و همینطور واسه صافکاری و نقاشی هم که همه اینا بستگی داره. یعنی یه چیز کوچیکی که شما بخواین صافکاری نقاشی کنید از $50 شروع میشه تا دیگه بره بالا. و اگر بخواین برین پیش کسی کار کنید راجع به همون صافکاری نقاشی اینا، بچه‌ها بهتون حقوق میدن و 100% این کارا و این مشاغلا مختص به یه آقاست و با حقوق $700-800 یه آقا نمیتونه توی اربیل یه خانواده رو بچرخونه. در صورتی شما واسه این کارا مهاجرت کنید و به اربیل بیاین که یه مقدار پول داشته باشین که بتونید اینجا مغازه بگیرین و شروع به کار کنید و واسه ایرانی‌ها هم میشه مغازه میدن، هیچ مشکلی در واقع توش نیست. مشاغل بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنم کسایی که باریستان، طرفدار کافه و فست فود و حالا رستوران و اینجور چیزا هستن. دوستان اینجا باز هم اگر شما بخواید بیاین اینجا خودتون کافه بزنید، رستوران بزنید، فست فود بزنید، یه شرایطیه. بخواید بریم پیش کسی دیگه کار کنید، باز یه شرایط دیگه است. اگر شما بخواید اینجا فست فود بزنید، رستوران بزنید، مثل اپلیکیشن هایی که توی ایران هست، اسنپ فود و اینا، اینجا هم طلبات داریم، لزو رو داریم و چند تا اپلیکیشن دیگه هستن که شما بجز افراد عادی که میخواین در واقع مشتری جذب کنید، شما میتونید از طریق این اپلیکیشن ها هم مشتری خودتون رو جذب کنید برای هر چیزی که مختص به خورد و خوراک و ایناست میگم. و جدا از این اینجا ما میتونیم اسپانسر کنیم توی اینستاگرام و توی فیسبوک که شما میتونید از طریق اینستاگرام و فیسبوک پستاتون رو پروموت کنید و رستوران، کافه یا فست فودتون رو به مردم بیشتر بشناسونید و مشتری بیشتری رو جذب کنید. حالا اگه بخواین بریم پیش کسی دیگه کار کنین، در واقع توی کافه، رستوران و بار کار کنید، بستگی داره که چه کارهایی رو بلد باشین. ولی تا اونجایی که من میدونم اینجا به شف حدوداً $700-800 به بالا میدن، $700-800 تا $1500 فکر میکنم. حالا کمتر یا بیشترش رو دقیق نمیدونم راستش الان، شاید کمتر شده باشه شاید بیشتر، ولی همین میانگینه. و اگر باریستا باشین اینجا توی کافه های معمولی بخواین کار کنید بهتون روزمزد میدن، روزی 25000 میدن. ولی اگه توی کافه مقدار بهتر و با قانون‌تری کار کنید حدوداً دقیقه‌ای ساعتی $2.5 میتونید درآمد داشته باشین. این دیگه بستگی به خودتون داره که چند ساعت در روز کار میکنید، ولی حدوداً $2 الی $3 ساعتی حساب میشه. بریم سراغ مشاغل هایی که نیاز به تخصص ندارن، در واقع هر آدمی میتونه انجام بده، مثل گارسون، ویتر و مشاغلی مثل کارگری، کلینر و این داستانا. در واقع دوستان کسایی که میان برای خونه تمیز کردن و حالا بارجی چیزی جابجا کردن، اگه خونه تمیز کردن باشه حدوداً 4 ساعتی 30,000 میگیرن. برای جابجایی خونه و اینا هر کارگر 15,000 میگیره. در واقع ساعتی نیست دیگه، مثلا میگه که من اینقدر وسیله دارم برام جابجا کنم، هر کارگر 15,000. و برای گارسونی و کسایی که توی کافه برای ویتر و اینا کار میکنن حدوداً میشه گفت 25,000 تا 30,000 بهشون تعلق میگیره روزانه. و این کارها دیگه بستگی به خودتون داره که هر روز بخواین برین سر کار یا اینکه بخواین هفته مثلا 3 بار برین. بریم سراغ یه شغل دیگه که جوانای امروز خیلی دوست دارن، شغل دیجی.
دوستان شغل دیجی بستگی به حرفه‌ای بودن، کاربلد بودن، رزومه و شهرت داره. شما هر چقدر این چارتا رو بتونید قوی تر کنید اینجا درآمدتون بیشتر میشه. دیجی اینجا از $50 میگیره تا به بالا، یعنی تا $10,000 هم امکانش هست. ولی هر چقدر این 4 موردی که بهتون گفتم و قوی تر کنید درآمدتون بیشتر میشه. ولی اینجوری نیست که مثلا بگی دیجی بیاد هر شب $10,000 بگیره، نه. اون دیجی هایی که درآمدشون خیلی بالا دیجی های مهمان هستن و واسه یه شب الی 3 شب دارن پلی میکنن بابت این پول ها. نمیخوام گولتون بزنم تو این ولاگ بگم آره اینجا گل و بلبل، اینجا اینجوریه اینجا اونجوریه، نه. هر جایی سختی خودشو داره و شما هر چقدر خودتون رو حرفه‌ای تر کنید همه جا بیشتر میتونید بدرخشین. وسط این چیزا یه نکته رو بهتون بگم دوستان، کارهای ممنوعه که یه خارجی نمیتونه توی اربیل انجام بده راننده تاکسیه، مشروب فروشیه و کارهای مثل کار دولتی حساس خودشون که دیگه خودتون میدونید همه جا ممنوعه، صرافی. این کارهایی که حالا من میدونم و توی اربیل نمیشه یه خارجی انجام بده. دوستان مشاغل دیگه که میخوایم راجع بهش صحبت کنیم سکیوریتیه. اگه شما کار سکیوریتی انجام میدین حدوداً میشه گفت ماهیانه $500 و بیشتر توی بارها، دیسکوها و حالا بستگی داره که شما سکیوریتی کجا باشین. من راجع به این دوتا جا دارم صحبت میکنم. و شغل دیگه که میخواستم راجع بهش صحبت کنم مربی باشگاهه. اگه شما مربی باشگاهین و میخواین بیاین توی اربیل مربیگری کنید، اینم باز بستگی به مقامایی که آوردین، بستگی به شهرتتون، بستگی به پیج اینستاگرامتون و چیزی که دارین ارائه میدین داره. ولی حدوداً $700-800 باز هم به بالا. حالا یه موضوع اینجا میمونه که شما بتونید چقدر در ماه شاگرد بگیریم و هر برنامه‌ای که نوشته میشه واسه شاگرد $50. شما هر چقدر برنامه بیشتر بنویسین، هر چقدر شاگرد بیشتر بگیرین، دیگه درآمدتون بیشتر میشه. بچه‌ها این که گفتم برنامه $50 یه برنامه پایه، یعنی در واقع یه چیز نرمالیزش $50. ولی مربی داریم $500 میگیره برای شما برنامه مینویسه، مربی هست $200 میگیره برنامه مینویسه. هر کسی نرخ خودشو داره. یعنی در واقع نمیشه گفت همه مربی ها دارن اینقدر میگیرن، نه. مربی از شاگرد میگیره، میگه آقا به من مثلا بهش $3,000 میده، میگه هیکل منو بساز توی مثلا چند ماه. دیگه اینا همه بستگی به خود مربی و زرنگی کار و حرفه‌ای بودن کار داره. از سختی های کارمون فکر نکنیم مثلا یوتیوبر اینه که تو پاشی چیتان پیتان کنی بری بیرون واسه خودت ولاگ بگیری. بچه‌ها اگه بخوام بشم راجع به شغلا بگم تا فردا هم تموم نمیشه. خب ولی یه چیزی که هست راجع به اربیل، اجازه بدید من اینجا دور بزنم خیلی شلوغه. شما اگه زرنگ باشین هنوزم که هنوزه میتونین تو اربیل پول در بیارین. مثلا خیلی هم میگن که آره اربیل دیگه مثل قبل نیست و اینا. آره درسته مثل قبل نیست، چون آدمای بیشتری اومدن. بعد قبلا خودشون زیاد اهل کار نبودن، مخصوصا خانوماشون الان دارن کار میکنن، وارد دنیای بیزنس شدن و این خب خیلی تأثیر گذاشت واسه خارجی ها که شغلشون کمتر شه. ولی در کل هنوزم که هنوزه ایده جدید تو اربیل جواب میده، کار جدید تو اربیل جواب میده، حرفه‌ای ها هنوز تو اربیل جا دارن. خیلی هستن آنلاین شاپ دارن، لباس میارن از ایران اینجا میفروشن و خیلی واسه شون سود داره، یا وسایل خونه میارن اینجا میفروشن، باز هم خیلی واسه شون سود داره. همه چی بستگی به ذوق آدم و استعداد آدم داره. شما تو هر لاینی که بتونید خودتون رو ارائه بدین، واقعا اون چیزی که بلدین رو ارائه بدین، میتونید درآمد خیلی خوبی داشته باشین. و اینم بهتون بگم که اینجا رستوران خیلی خوب زیاده، فست فود خیلی خوب خیلی زیاده، کافه همینطور. یعنی آدمایی هستن که اینجا واقعا سرمایه گذاری کردن. یعنی حتی ما ایرانی هایی داریم که اینجا واقعا سرمایه گذاری های خیلی خوبی داشتن. یعنی شما مثلا نمیشه گفت بیای اینجا یه چیز خیلی عادی باز کنی و درآمد آنچنانی داشته باشی.
به نظر من اگه خواستین بیاین خیلی قوی تر بیاین، چون اربیل سابق نیست. اربیل تو این 2 سال بسیار پیشرفت داشته، آدماش به چیزهای خوبی عادت کردن و منطقه‌ای که شما دارین توش بیزنس راه اندازی میکنین هم باز خیلی مهمه. مثل در واقع همون ساندویچ کثیفای ایران خودمون هست، اونا هم مشتری خودشون رو دارن. باز هم تلاش و ابتکار همیشه جواب بوده، اینجا هم همینطور. شما توی ایران هر شغلی داشتین میتونید تو اربیل هم همون شغل رو راه اندازی کنید و جواب بگیرین. یه فرقی که بین ایران و اربیل هست اینه که اربیل شما درآمدتون به دینار و دلاره و اکثرا کسایی که حقوق بگیرن دارن دلار میگیرن خارجی‌ها ولی دینار خرج میکنن. توی ایران شما همون کار رو باید انجام بدیم ولی با تومان. و یه نکته دیگه هم که هست، من دوست ندارم بهتون بگم اینجا گل و بلبله، اینجا فلانه بیساره، نه. شما اگه درآمد دلاری یا دینار دارین، اینجا هم دارین دلار و دینار خرج میکنید. خلاصه تو همون ایران هم که شما ریال یا همون تومان در میارین، تومان خرج میکنید. دوست ندارم ویدیوهای من باعث شه که یه سری خانواده ها رو بدبخت کنن، چون من تو اینستاگرام خیلی میبینم که دارن راجع به گل و بلبلی اربیل یا حتی کشورهای دیگه دارن صحبت میکنن. خیلی ها با این ویدیوها گول میخورن و تمام زندگیشون رو ول میکنن، میفروشن، از دست میدن، میرن میبینن نه اون خبرها نیست. من دوست ندارم باعث بانی این چیزا بشم. خیلی ها رو میشناسم اومدن توی اربیل نتونستن ادامه بدن و برگشتن. خیلی ها رو میشناسم که اومدن توی اربیل خودشون رو گرفتن و حسابی کار کردن. دیگه خلاصه همه چی بستگی به زرنگی خود آدم داره و خیلی هم هستن که دارن با حقوق بخور و نمیر زندگی میکنن. دیگه واقعا داریم میبینیم خودمون. خلاصه هر چیزی بستگی به خود طرف داره. بچه مشاغلی که الان به ذهنم میرسه مثل کاشی کار، مثل سرامیک کار و نمیدونم سفید کار و اینا، کسایی که در واقع استاکارن، خودشون حرفه این کارن که متری پول میگیرن و کسایی که کارگرن اونا روزانه پول میگیرن، بازم همون 25,000 30,000 میگیرن، از استاکارشون میگیرن در واقع. و کسایی که سرامیک و کاشی و اینا رو کارخونه دارن میفرستن، واقعا اونا سودشون میبرن، چون اکثرا اینجا کاشی ها و سرامیکا و مسائل ساختمانی داره از ترکیه و ایران وارد میشه و اونا واقعا سودشون میبرن، نوش جونشون. و یه شغلی که ممنوعه توی اربیل و هر کسی که داره کار میکنه به صورت قاچاق در واقع کار میکنه، مسائل کریپتوه، رمز ارز و ایناست که اینجا ممنوعه. و همونطور که بهتون توی تمامی ولاگ ها گفتم، توی اربیل ایرانی نمیتونه حساب باز کنه و حتی اگه کریپتو این چیزا هم کار بشه قاچاقه و پلیس باهاش برخورد میکنه، در واقع غیر قانونیه. و یه سوال پرتکراری که همیشه از من میپرسین راجع به این که میشه ماشین برد ایران. بچه ها میشه، در صورتی که شما اقامت داشته باشین و وقتی که ماشینی که از اینجا میخرین میبرین ایران، تا 5 سال اجازه فروش ماشین رو ندارین و ماشین هایی که برقیان، هیبریدن، اینا مالیاتشون در واقع ارزون تره، گمرک کمتری بهشون تعلق میگیره و همه اینا بستگی داره که سیلند ماشین چقدر باشه. اگر دوست داشتین راجع به این شرایط ماشین بردن بیشتر بدونید، توی کامنت ها برام بنویسین که من یه ولاگ مجزا راجع به طریقه بردن ماشین به ایران صحبت کنم و شرایطش رو بیشتر براتون باز کنم. بچه ها در کل این ولاگایی که من میگیرم سعی میکنم که شما رو با حقیقت در واقع موضوع و مهاجرت به اربیل آشنا کنم، ولی حالا مسائل دیگه هم هست که همه بستگی به خود شخص داره. به نظر من قبل از اینکه بخواید مهاجرت کنید خودتون بیشتر بیاین ببینید، یه هفته بیاین ببینید اصلا میتونید با شرایط اربیل کنار بیاین، دوستش دارین دوستش ندارین. به نظر من خیلی اینجوری به نفعتونه و بهتره. هیچ وقت با حرف کس دیگه‌ای مهاجرت نکنید، همیشه با دید باز مهاجرت کنید، چون مهاجرت کردن آسونه ها. مهاجرت میکنی پا میشی میای یک کشور، 1 ماه 2 ماه 3 ماه 1 سال 2 سال 3 سال، ببینید میتونید مادام العمر اونجا زندگی کنید.
میتونید اصلا دووم بیارین؟ چقدر میتونین دووم بیارین؟ همه اینا رو خلاصه خودتون بسنجین. من که واقعا گرسنمه. حالا اگه خواستین تو اربیل پیتزا بخورین، تورینو هم انتخاب خوبیه. من که خیلی دوستش دارم، پپرونیاشو خیلی دوست دارم. با هم بریم اینجا یه پیتزا پپرونی بخوریم. بچه ها اینجا الان منو رو آورد، منو رو هم بهتون نشون میدم. از این به بعد قصد دارم هر جا رفتیم منوهاش رفتم تو دیوار. قصد دارم منوهاش هم بهتون نشون بدم که بدونید که مثلا توی اربیل حدوداً در واقع دخل و خرجا بیشتر دستتون بیاد، قیمت ها بیشتر دستتون بیاد. فکر میکنم خیلی به دردتون بخوره. خلاصه بیا اینجا یکم راجع به مشاغل دیگه هم با هم صحبت کنیم، یکم فکر کنیم ببینیم چه مشاغل هایی رو راجع به صحبت نکردیم. بچه مثلا ببینید این یکی از منوهایی که میخوام بهتون نشون بدم. مثلا پیتزای گوشت چرخ کرده مثلا کوچیکش 9000، لارجش 11000، بزرگش فامیلیش مثلا 22000. حالا چیزایی که بیشتر هست و میخوام بهتون نشون، مثلا پیتزای گوشت 22000 هست، 11000 هست، 9000 هست. هم قیمت برگرها هم بهتون نشون بدم. برگر هست 9000، برگر کریسپی 5.5. دیگه چی هست؟ مثلا این برگر گوشته، ببخشید این کلاسیک برگره 6.5. اینم با قارچ و گوشت و اینا 7. همین هولوش هست در واقع. حالا جاهایی که اون روز رفتیم و بهتون نشون دادم مثل 99 گریل و اسمش برگر و اینا، حدودا اونا هم برگرشون 8.5. دیگه برگر بالای 10,000 نداریم. اگر بخوایم کمبو بگیریم با سیب زمینی و با نوشابه و اینا، نهایت قیمت گرون ترین جا 13 یا 15,000. قبل از اینکه پیتزامون برسه سوپ برمون آوردم، ما بریم غذامون رو بخوریم، بعدش دیگه ولاگ ادامه میدیم. خیلی گرسنمه. سوپای تورینو خیلی خوبه. بچه این دوتا خیلی زحمت کشیدن امروز، پا به پای من اومدن که من ولاگ بگیرم. دوستان اینم از ولاگ مشاغل. اگه شغلی جا مونده یا سوالی راجع به درآمد و مخارج یا دخل و خرج داشتین، حتما زیر این ویدیو کامنت بذارین. من سعی می‌کنم مثل همیشه به تک تک کامنتاتون جواب بدم و امیدوارم که این ولاگ براتون مفید بوده باشه. اگه سابسکرایب نکردین تا الان حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت یادتون نره. فعلا خدافظ. بوشاري نعدم تاريكي ميواني من بي يا ربي، ميواني من بي يا ربي، ميواني من بي يا ربي، ميواني من بي يا ربي.